سلسله فیلمی تاجیکی با ترجمه انگلیسی از کانال فیروز پردک برای شماست. خانواده‌تون فکر کن. همسایه‌ها چی میگن؟ قشلاق چی میگه؟ نمیگن که ابی یوسف بوده. ها گناهکارم. جوری گناه ها من به لطفی اکی تو میکشم. کجا شید مهربونی ها و وعده هایش که مرا دوست میدارد، که به من نمیتواند زندگی کنم؟ باوروش کرد و آخه جار کردن به یک زنی مشتی پر گناه نیست؟ کی جواب این گناه ها را میگه؟ تو؟ یوسف؟ پدرود؟ یا عرفه و محموراد؟ همسایه ها؟ ما همه همسایه ایم سمندر. برو سری قوره پدرت. بس. سلام علیم. شیرین برو خونه و تات آمد. میگیره نمی بابای نظر رو یوسف حقارت میکنه. جنگی میگه میکشمشه. تو نکشمشه هیچ جا نمیره. میگه خونه شما رفت، شما را گفت. ما گفتیم شما در قشلاق نیستی، نروی قشلاق. اوتان گفت والا میخه گفت ها کو رفتیم کنی بینیم کشتنش چخه میشه. معلم بسته ولی اوتان گفت نروی بسته. دختر دیوانگی نگو گفتم با خوبی میگم برو آخه همش خوب بشه. برو هدیم سلام جنگی. تو کجا آمدی؟ ایدای تبارا چو میکنی؟ مهد شرگی جنگی تو نکیم خطا میکنی. خانه بره پدرت ایزون تست راو همه تماشان داره بین همه داره بین چیزی تماشا بین چیزا گشته ها؟ چی تماشا میکنه؟ انا همین است جهل انسانی. ای مردم، هیچ کس هیچ جا نمیروه. هیچ کس هیچ جا نمیروه. کنسرت من سرشی. جنگی جواب مراته. جواب مراته. اگه مردی جواب مراته. دلو گرده داری جواب مراته. تو دل گرده نداری اما من دارم. من میگم شاهدی مردم جواب دادم. شنیدین؟ جوابش دادم. جوابشو دادم. من جوابشو دادم. من جوابشو دادم. مردم این کار نادرست است. مردم این کار نادرست است. مردم زن حقوقی جواب دادن مرد را ندارد. مردم اولاد زرداد خان آیله ما کثیف کردین. اکی محمرو چی؟ نمیدانم. خوبش خانه روین. چی خیلی خانه ما که ها سوخت. ما دست این مردک سوختم. جنگی تو
تو خشت تباری همین خیلی من خیش تبار گفته یک بار خواهرت گرفتم. جنگی اول فکر کن بعد گپ زن. تو گودک داری دخترچه داری تو درباره این فکر کن. اگر زن و بچه تا نبری دیگر روشان نشان نمیتون. بچه هم رای خودشه میو بابا زنم شیرین بگی هدیه تو حقی 100 بار حقی من در پیش همه مردم طلاق دادم مرا ببخش مامراد تو نماز جنازه رو خوانده بتونی؟ ها که نظر چی بود؟ جنازه مرا خودت بخوانی 100 سال شویه که نظر ما معلمم نملا چی فرق داره؟ حساب کن که این وصیت من ما صف کشیده جنازه خوندم لیکن پیشترا نبودم در جنازه من تجربه میکنی نمیدونم چی بگم سمندر مرا خودت میشویی و کفن میکنی خیلی نگین دادا در این خیلی سال تو برای من هم فرزند بودی هم پدر و هم مادر غریب ها هیچ خاری را ندیدم من پیش خداوند غیر شکر و دعا در حق تو دعای نخوندم من دیگر ای یوسف امیدم میکنم محمرات تو که